دنیا بهم یه دختر بده که هرچی نداشتم و بهش بدم. میخوام هرکی که نیستم و بهش بگم کاش دنیا بهم یه دختر بده که بهش بگم چجوری محکم بره، بغض نکنه جلوی ازگل که فکرش فقط دلش بازیاشه. شر میکنه زن کتک میزنه برا مشتای دیگه داد کمک میزنه. کاش دنیا بهم یه دختر بده که قول بده آدم ها رو باور نکنه، زود دل نده آغوشش رو راحت نکنه، مثل ابزار نشه برای شب نباشه، عشق و تجربه کنه بنده یه تن نباشه، مثل مادرم نشه سکوت نکنه، از بلند پروازیار سقوط نکنه. کاش دنیا بهم یه دختر بده، میخوام بیده اگه شد نزنن تهمت بهش، میخوام بدون زمین زراعتی نیست واسه نرای مومن سیغه یه ساعتی نیست. کاش دنیا بهم یه دختر بده که بهش بگم صداشو جرأت بده، بدون با موهای اون کسی نسخ نمیشه، اگه نتونه مادرش مرد طرف نمیشه. کاش دنیا بهم یه دختر بده که رحم کنه به زنی که متأهله، میخوام بدون اجازه مرد نفس بکشه، میخوام پرنده ها بدون قفس بکشه، میخوام فرشته نباشه خطا جزئی از زمینه، میخوام زن باشه زن بمیره زنیت همین. کاش دنیا بهم یه دختر بده که بدون دنیا جای خوبی میشه براش، علیه خشونت زن کسی نمیکنه تلاش. وسط کویر تنهاییاشون خون زن چسبیده کف دم پایاشون، با پاهای خونی میرن سمت ده و خیالشون راحته که شب میخوابن آروم، دست میندازن روی شونه های هم به هم میگن عاقبت زن چه سیاه بود، غافل از این که یه جسد کافی نیست واسه این همه گرگ وسط این همه بیابون. میپرن خواب مادرها پریشون، جیغ میکشن که گرگا زدن شبیخون، مردای ده با سنگ کف دستشون که باقی مونده از مراسم همین امروز، ولی این سنگان دفعه چقدر ضعیفن و سنگ نمیشه این گرگا رو بکنن بیرون. برق میزنه تو شب چشم سرخشون میفته تیکه های گوشت نوزاد لب دندون، من از اون دور دیدم رقص بدنا رو، دیدم آتیش عدالت گرفته فضا رو، اشک شوقم چکید روی یال اسبم وقتی بوی گوشت سوخته پر کرد هوا رو، دیدم منقار لاشه خار کلاغا رو، دلم واسه مردم این ده که نسوخت هیچ، یه آتیش کوچیک روشن کردم و تماشا کردم زیبایی انتها رو. میدونم بیراه هستیم راه و پای رفتنم سسته، همین حالاشم عشق تمام دفترم شسته، تو کشوری که به خوندنم بهانه میدن این کلمه ها به دستشون بهانه میدن، ولی این حرفا رو باید بگم تا خالی بشم، خباره تو هم با عقده هایی که داری به جنگ، حالا که قصه حرفو به اینجا کشونده میگه که زندگی فقط یه روشو نشون نمیده، گاهی تو خونه داری موزه یه فرش دستی، گاهی زندگی تو باختی ورشکستی، گاهی فاصله ما تا خونه روبرویی کم بحث پول باشه از هم دوری، یکی خوراک میارم واسش با سینی مرغ، یکی صورتو نگه میداره با سیلی سرخ، یکی درآمدش نمیده کفاف خرج، یکی نوه هاشو میبره به طواف حج، اما اون که داره دستگاه سکه زن کن یه روز میشنوی که سکته زن مرد، و اون که با پول داره نوکر سینه چاک یه روز همه رو میذاره و میره زیر خاک. نمیخوام فاز درد و غم بگیرم، من حاضرم برای رشد مردمم بمیرم، من حرفام کهنه است بذار نوشن بشینن رو ریتم تا آیندم رو روشن ببینم، نه نفسم از جای گرم بلند میشه، نه بچه خوشگلم نه هنر پیشه، من یه جوونم با یه دنیا حسرت برم، با حرفام نمیخوام تو رو خستت کنم. حواسش به تو نیست دختر، مادر که مرد پدرت رفت سمت هروئین، مجبوری نصف شب و پا بدی به پلیس تا بری تو ماشینا و بزنی یه رو پلیس، کسی حواسش به تو نیست پسر، خرج شیمیایی پدرت افتاده گردن تو، رو میز قاضی دیدم نوشته پرونده کلپه خفگی دادگاهیت پشنبه صبح، کسی حواسش به تو نیست مرد، میگردی دنباله یه لقمه حلال تو شرکت مواد غذایی فامیلتون، جیبت خالی پول نیست وقت بیمه تو راضی بمون، اگه اختلاسای شرکت رو بکنی میکنن راهی گور، زن کنارت کار میکنه باقی روز، خوشحالین از این که بچه‌تون تو خونه خوابیده خوب، کسی حواسش به تو نیست پیرمرد، تو که خاطره هاتو میبری پیش مرد، رویاهاتو گذاشتی برای بچه هاتو نوه هات رو وصیت نامه زیر سر، کسی حواسش به تو نیست خدا، نمیدونن مال و طلای دنیا رو سپردی دست شیطان، بعضیا هرچی بدتر میشن ثروتمندتر میشن، نمیدونن هم از کجا، این یکی نداده نه فریاده، سکوت محکم عربده هاست، کشیده تو صورت وحشت زده، این یکی رد شده از لبه هاست، بل شده از بند جهت چون اومده از جاده حدس نفس، انگشتاش خط انداخته بودن روی میله های سرد قفس، این یکی زندگی رو طلب کاره، این یکی شعرهای ناراحت داره،
داره. این یکی من کل ماهاست، قد شاهنامه خطر داره. کلی سیم پر بل داده واسه چوبای لای چرخاش، پاها میکنن برگا رو له، این یکی وایساده پای برگاش. توفان حرکت عقربه هاست تو شهر سکون ثانیه ها، مسیرهای مستقیم دیکته میشن، این یکی شروع زاویه هاست. از توده بی افیون، از شهر عاشقای بی معشوق، از دنیای پرتی میاد که گناه چشما دیدن بود. خودتو بتکون، این ابتدای جاده است. کی گفته این جنگ عادلانه است؟ بیا واسیم رو بلندترین صدای عالم، چشاتو وا کنین جای تازه است. یعنی چی نمیشه میزنم آسمون رو زمین بریزه این کار تا وقتی تموم نکنه که خون نمیره. میزنم لب تیغم لب دشمن یه بوسه بچینه، تو هم بدو شاید رو ببینی همه شدن غریبه، هرچی که دست میزنی به تنهایی شبیه شک توی کمینه. به خودت برس انگار خود واقعی جای دیگه توی قرینه. اولم یه دیوانگی بود که عاقلانه بود، باز قاطعانه ایستاد قاطعانمون. زندان و جنگ نابرابر، القای زنجیر، حاله های نور. ناامیدی روانت نشونه میره بدون میوه بدون ریشه کنده که منتظره بسوزی سینه قبطه‌ای که تو گلو نمیره. ولی تحمل کن فقط یه روز دیگه. ذهنیت هار گرسنه، صرف نظر از این که چه کاری درسته، مثل همگان واسه غم نان میدوی، مثل اسبی که زوری شده یار درست که دلیل رفتن جاذبه خارج نیست، نه علت دافعه داخله، فراری دادن یه قافله یه مریض مستریپه یه جامعه سالمه. خونه سراسر جدل بحث هاشو، پدر که به ما داد فقط اخباشو، بچه های دوستشو بغل کرد باشو، به ما که میرسید کمربند باشو. شک و شبه جای ایمان، یه مغز مونده لای سیمان و کل گنده های بینام به سمت قله های ایران. قسم قصه خون رفیق، دنیا قانون زور رفیق. اگه آروم تو سکون خوابیدی شک کن، شاید شبی خون رفیق. این یکی از هیچی پشیمون نیست ولی احوالی بد پریشون رفیق. خوش نیمدم به مذاقشون، سر بالا میمیرم نه غریبون رفیق. 7 سال لیتیوم سیتالوپران پروپرانول پوکساید دپاکین بیپرامین فلوکسیتین آلپرازولام سرترالین اووردوز روی زولفیدم. با دل بار سفت ازن که من تا ته راه رفتم، توی دستام بوده پد که تردید و باش همه ناکجاها رو گشتم. این یکی صعود و پرتاب و دیده، خودش دوخته خودش سرکار بریده. این یکی روحش تیکه پاره است، بی حسی غمبار رو دیده، نه منتظر نه کسی منتظرشه. شتک